دادند. اینم یک مولات کیوز همجا یک خطاگی کشیده یک تا. و در جمهوری اسلامی ایران شماره گرفتاران بیماری کرونا ویروس و یا کووید 19 به 1000 نفر نزدیک می شود. آمار درگذشتگان ناشی از ابتلا به بیماری کووید 19 در کشور 54 مورد گزارش خواهد شد. شروع میکنیم از خبری سوختار. صبح دوشنبه 2 مارس در دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان واقع در محله 46 پایتخت سوختار به عمل آمد. مقامات در صحبت با رادیو زودی گفتند که سوختار در بنا یا کورپوس رقم 2 این دانشگاه که آنجا کتابخانه نیز جایگیر است سر زده، علنگای آن دیگر بناها را فرا گرفته است. یک دانشجوی این دانشگاه گفت که قسمت زیادی کتابها بر اثر این حادثه از بین رفتند. یک مسئول کمیته حالتهای فوق‌العاده در جای حادثه به رادیو زودی گفت آتش سوزی تلفات جانی در پی نداشته است. تا به حال سبب‌های دقیق حادثه معلوم نیست، اما گفته می شود که سوختار بنابر رسیش ناقل‌های برق سر زده است. در پی حادثه مقامات انتظامی محله را پیچانیده دانشجویان را نمیگذارند که وارد دانشگاه شوند. دانشجویان به رادیو زودی گفتند که در پی این حادثه امروز در دانشگاه تعطیل اعلان شده است. یک مسئول کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان گفت که 18 ماشین آتش نشانی به محل رسیدند و آتش را خاموش کردند. این دومین آتش سوزی در دوشنبه دوام یک هفته اخیر است. صبح پنجشنبه 27 فوریه در بینای مجمع شرقی آزاد معروف به گیژکان سوختار سر زد. شرقی آزاد مؤسسه دولتی بوده تا به دستگاه ریاست جمهوری تاجیکستان می باشد. خبرنگاران رادیو آزادی به جای حادثه رفتند و تفصیلات بیشتر این سوختار و خسارات از آن را در نشرهای بعدی پیشکش میکنیم. روز 1 مارس در تاجیکستان انتخابات پارلمانی برگزار شد که در آن 7 حزب و از جمله یک حزب مخالف حکومت اشتراک کردند. پیش بینی می شود که حزب حاکم خلقی دموکراتی زیر رهبری رئیس جمهور امام علی رحمان در این انتخابات پیروز خواهد شد. این اولین انتخابات بعد امضای سازش صلح است که در آن حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بزرگترین گروه مخالف حکومت اشتراک نکرد. بنا به اطلاع کمیسیون مرکزی انتخابات و رای‌پرسی تا ظهر دیروز در انتخابات پارلمانی بیش از 75% مردم شرکت کردند و با همین انتخابات برگزار شده به حساب می رود. بختیار خدایرزاده رئیس کمیسیون انتخابات و رای‌پرسی تاجیکستان شام دیروز ضمن صحبت مستقیم در تلویزیون دولتی تاجیکستان گفت انتخابات شفاف و آشکار گذشت. ناظران سازمان امنیت و همکاری اروپا هنوز خلاصه خود را بیان نکردند، ولی مشاهدان از سازمان همکاری شانگهای انتخابات را آزاد و شفاف عنوان کردند. کمیسیون مرکزی انتخابات میگوید تا شام یکشنبه درباره قانونشکنی در جریان انتخابات یگان عرض و شکایت و مراجعت وارد نشده است. هرچند خبرنگاران رادیو آزادی و کاربران شبکه‌های اجتماعی هنگام انعکاس و مشاهده رایدهی قانونشکنی‌های را مشاهده کردند و به نوار هم گرفتند. حالا همکارم زرنگیز نوروشو در خط مستقیم تلفنی از دوشنبه با ماست. زرنگیز سلام. آیا تا این ساعت کمیسیون مرکزی انتخابات یگان حرفی تازه گفت یا امور نوی اعلان کرد یا نه؟ بله شهلا، تا این لحظه از کمیسیون مرکزی انتخابات و رای‌پرسی تاجیکستان معلومات تازه دسترس نشده است و در رسانه‌های دولتی هم که دیروز چند بار به طور مستقیم آمار و اطلاع را پخش می‌کردند هنوز خبری تازه در این باره نیست. بختیار خدایرزاده رهبر کمیسیون مرکزی انتخابات و رای‌پرسی دیروز ساعت 8 شام بعدی به انجام رسیدن رای‌دهی گفت نتیجه‌های پیشکی انتخابات بعد از ظهر 2 مارس در یک نشست خبری در تالار مرکزی تحقیقات استراتژی اعلان می شود. حالا وقتی دقیق این نشست هم برای خبرنگاران معلوم نیست و ما به صبرانه انتظاریم. اما شهلا رئیس کمیسیون انتخاباتی در صحبت آخرین خود دیروز در پخش مستقیم دایر به حضور مردم در این کارزار سیاسی اطلاع نداد و همچنین تا حال گفته نشده است که در کدام منطقه مردم فعال بودند و در کجا رای دهندگان چندان شرکت فعالانه نداشتند. هرچند از قبل طریق رسانه‌های دولتی خبر داده شده بود که هر 3 ساعت آمار و اطلاع از شرکت رای دهندگان را پیشنهاد می‌کنند. آخرین چنین آمار را کمیسیون مرکزی انتخابات و رای‌پرسی تاجیکستان
ساعت 3 دیروز اعلان کرد و طور ما هم میدونیم گفت که در انتخابات پارلمانی بیش از 75% مردم شرکت نمودند و انتخابات رو برگزار شده اعلان کردند. به گفته مقامات کمیسیه تا ساعت 3 روز در مجموع 3,700,000 نفر در رایدهی شرکت کردند. تشکر. زرانگیزی نوروشو بود که مستقیما با ما از دوشنبه صحبت کرد. دوستان عزیز، برگزاری لحظه به لحظه انتخابات رو میتوانید در وبسایت رادیو آزادی و آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب پیدا کنید. روند برگزاری انتخابات پارلمانی این دفعه نیز از جانب 108 ناظر خارجی از دفتر نهادهای دموکراتی سازمان امنیت و همکاری اروپا، کمیته اجرایی کشورهای همسود، اسامبله بین پارلمانی اتحاد دولت‌های مشترک و دیگر سازمان‌ها و سفارت‌ها نظارت شد. سازمان امنیت و همکاری اروپا این بار یک هیئت خرد ناظرانش را به تاجیکستان فرستاد. در انتخابات‌های گذشته تاجیکستان شمار ناظران سازمان امنیت و همکاری اروپا و دیگر سازمان‌های غربی به مراتب بیشتر بوده است. مثلا انتخابات پرزیدنتی سال 2013 را در مجموع 165 ناظر کوتاه مدت و دراز مدت این سازمان و 150 ناظر از اتحاد کشورهای مشترک المنافع نظارت کردند. یکی از انتخابات عمده ناظرین بین‌المللی و هم صاحب نظران بیرونه این است که در میان حزب‌های سیاسی تاجیکستان به جز حزب سوسیال دموکرات هیچ تشکیلات مستقل و مخالف حکومت وجود ندارد و اکثر 5 حزب غیر از خلقی دموکراتی در اصل با موقع حزب حاکم هم نظر و هم سنگر می باشند. طور بالاتر هم ذکر کرده امروز 1 مارت الکای در نیمه روز کمیسیای مرکزی انتخابات و رایپرسی تاجیکستان انتخابات پارلمانی را برگزار شده اعلان کرد. برخی از نامزدها و قانوندانها به این اعلان زودرس با شبهه می‌نگرند چرا از گزارش علیشیر ظریفی و تهمینه حکیمова میفهمیم. ҳамсари ҳасан ашуров сокини душанбе ҳомила будааст, бинобар ин мехоҳад ба ҷои ӯ рай диҳад. ҳасан номзадҳоро намешиносад ва агар онҳоро медид гуфтаниҳое дошт. номзадҳо меомаданд, мо қатишон маслиҳат мекардем, гапзанон мекардем, ягон чӣ сабаби чӣ нияте доштагиомона гап мезадем. суҳбатҳо аз райдиҳӣ ба ҷои аъзои хонавода дар ҳолест ки беҳзод нуралишоев раиси ҳавзаи интихоботии рақами 31 душанбе мегӯяд қонуншиканиеро дар интихобот надидаанд. имрӯз чизи шумо шоҳид ҳастем, хуб интихобот бо таърихи шаффоф, озод, демократик гузашта истодааст. хуб мардум раи худро ба он номзаде ки дилхоҳ онҳо барои рай дода истоданд. то нисфи рӯзи 1 март ба қитъаи райдиҳии 53 ва 54 ноҳияи сино ягон нозири хориҷӣ нарафт. комиссияи марказии интихобот хабар дод ки то соати 12 бештар аз 47% мардум дар интихобот ширкат кардаанд. аммо на ҳама ба ин эълон бовар доранд. таҳлилгарон аз ҳузури ками мардум мегӯянд. иршод сулаймонӣ, таҳлилгари тоҷик гуфт, дар муқоиса ба интихоботи парлумонии соли 2015 фазои ин интихобот камранг аст. аз интихоботҳои пешин аз интихоботи 2015 فرق میکنه و فضا بسیار کمرنگ بود و زمانی که من رفتم به حوزه انتخاباتی حضور مردم بسیار کم بود. رایدهی از نام خانواده حساب نادرست رای مردم از قانونشکنی‌هایی است که به گفته ناظران بین‌المللی در همه انتخابات‌های گذشته تاجیکستان وجود داشته است. علیشیر ظریفی، تهمینه حکیمова، رادیوی آزادی دوشنبه. تشکر از همکاران ما علیشیر و تهمینه. اکنون از پایتخت تاجیکستان به منطقه‌های دیگری آن نظر می‌اندازیم. در ولایت ختلان باشد تا این لحظه ها جنبست آرای 69 حوزه ولایت انجام شده است. قربان علی قربانزاده رئیس کمیسیون انتخاباتی مجلس وکیلان خلق ولایت ختلان صبح امروز گفت آنها حسابات ها را در اساس پروتکل جنبست دارند و تا هنوز 17 حوزه دیگر باقی مانده است و خلاص. صبح یکشنبه در نقطه‌های رایدهی در بختر مرکز ختلان حضور زیادی آوازیندگان به مشاهده رسید. مقامات گفتند تا نصف روزی بیش از 40% افراد قابل رای آواز دادند. بعد از نصف روزی حوزه‌ها الکای کمودن بودند. جریان انتخابات را در مرکز ختلان آرزوی کریم به نوار گرفت و دید که برخی از ساکنان به قوطی از 5 برگ زیاد می‌پرداختند. اینجا حوزه انتخاباتی شماره 50 شهر کلوب است. در برخی حوزه های انتخاباتی شهر و ناحیه ها پس از نصف روزی 1 مارت حالت های برزیاد پرتافتنی برگه ها به قوطی مشاهده شدند.
در شهر و ناحیه ها هر نفر باید در 5 برگه موقع خود را در انتخابات معین کند. در حوزه 45 ناحیه وخش در حضور ناظران و مسئولان قطعه آوازدهی برخی از ساکنان به قوطی از 5 برگه زیاد می پرداختند. برقاتون زیاد بودن که؟ ایتن اویلت چند نفر؟ ایتن چند کس؟ ایتن اختان اویلتون؟ برخی ها با 2 دعوتنامه به حوزه رایدهی حاضر شدند. ببخشید 2 دعوتنامه دارن دستشان در اینو؟ نه ایشان نمیدیم، یک تا دادیم نه. ایما ماشه؟ نه. خیلی نمی یکم مولات که اینجا یک خطاگی کشیده یک تا. هرچند حالت‌های برزیاد پرتافتنی برگه به قوطی‌های آوازدهی مشاهده شد، ولی کمیسیون مرکزی انتخابات تا حال شکایت یا از قانون شکنی اطلاع نداده است. در ولایت ختلان 1,700,000 نفر انتخاب کننده بودند. 252 نامزد برای کرسی‌های مجلس وکیلان شهر و نواحی، جماعت‌ها و مجلس نمایندگان رقابت کردند. با سپاس از همکارانم آرزوی کریم و شادمان یتیم. در این قسمت برنامه با نظرداشت انتخابات‌های گذشته و بعضی مشاهده‌ها از انتخابات دیروزه توجه شما را به نوع‌های تقلبکاری در جریان آوازدهی جلب می‌کنیم. ناظران بین المللی که انتخابات‌های تاجیکستان را نظارت می‌کنند هر بار از خلافکاری‌های مشابه گزارش می‌دهند. رایدهی گروهی، ریختن ورقه ها و امثال این. همکارم عبدالله اشورов گزارش‌های ناظران بین المللی را که انتخابات تاجیکستان را تا کنون نظارت کردند آموخت و چندی از تقلب‌هایی که معمولاً در انتخابات تاجیکستان رخ می‌دهند در یک مطلب خلاصه کرد که حالا آن را با هم می‌بینیم. از زمان صاحب استقلالی تاجیکستان در سال 1991 5 مراتبه انتخابات پارلمانتی دایر شد. ناظران بین المللی از اصول مشابه تقلب گزارش می دهند که مقامات تکرار به تکرار از آن استفاده می کنند. ریختن ورقه ها. به صندوق رای یک مقدار ورقه ها به جانبداری از نامزدی مورد نظر ریخته می شود. البته بر اضافه ورقه هایی که انتخاب کنندگان آواز دادند. این کار از نظر ناظران و نمایندگان حزب های سیاسی پنهانی صورت می گیرد و یا حتی در حضور آنها. ورقه های قبلا پر کرده شده به دست نماینده حوزه انتخاباتی داده می شود تا که او ناعیان آنها را به صندوق اندازد. در خلاصه حسابات نهایی سازمان امنیت و همکاری در اروپا در مورد انتخابات های پارلمانتی سالهای 2000 2005 2010 و 2015 گفته می شود که ریختن ورقه ها به صندوق رای از خلافکاری های معمول در روز انتخابات تاجیکستان است. رایدهی به جای همه اعضای عائله. تجربه رایدهی به جای همه اعضای عائله در تاجیکستان از زمان شوروی میراث مانده است. این گونه حالت ها در همه انتخابات های تاجیکستان پارلمانتی و هم پرزیدنتی مشاهده شدند. در انتخابات سال 2015 به حساب ناظران سازمان امنیت و همکاری در اروپا رایدهی عائلوی در 4 حوزه های انتخاباتی جای داشته است. ناظران سازمان امنیت و همکاری در اروپا اظهار داشتند که کمیسیه های محلی این گونه شکایت ها را نادیده میگیرند. چرخافلک. این چگونه اصول است؟ به گروه از آدمان و نزدیکان آنها سفارش داده می شود که به نامزدی مورد نظر در 2 و یا 3 حوزه انتخاباتی آواز دهند. تکراری آوازدهی یک گروه شخصان به گفته ناظران از سوی مقامات تشکیل کرده می شود. در گزارش سازمان امنیت و همکاری در اروپا دایر به انتخابات سال 2015 گفته می شود که رایدهی گروهی در 18% حوزه های انتخاباتی و آوازدهی تکراری در 16% حوزه ها مشاهده شد. ساختکاری در شمارش آرا. رعایت نکردن ترتیب شمارش آوازها نیز یکی از تقلبکاری های عنعنوی است. در گزارش سازمان امنیت و همکاری در اروپا از انتخابات سال 2010 گفته می شود که ناظران در حوزه رقم 65 900 نفر انتخاب کننده را ثبت کردند، اما پس از ساعت 7 و بعد رفتن ناظران بین المللی 300 آواز اضافی در صندوق پیدا شد و رهبر حوزه از شرکت 100% رای دهندگان گزارش داد. در گزارش انتخابات سال 2015 ذکر می شود که در 28% حالتها آوازها درست شمرده نشدند.
با نظرداشت جای داشتن این خطاکاری ها و مشکلات دیگر، ناظران بین المللی که در دوام 20 سال اخیر انتخابات تاجیکستان را نظاره می کنند، هر 5 سال به خلاصه های یکسان می رسند. انتخابات پارلمانی سال 2000 در تاجیکستان مطابق به عهدهداری ها در نزد سازمان امنیت و همکاری در اروپا صورت نگرفت. انتخابات پارلمانی سال 2005 در تاجیکستان با بسیاری از معیارهای انتخابات دموکراتی مطابق نبود. انتخابات پارلمانی سال 2010 جوابگوی اکثریت تعهدات کلیدی سازمان امنیت و همکاری در اروپا و دیگر معیارهای بین المللی انتخاباتی دموکراتی نبود. تشکر میگیم از عبدالله شوروف. خوب بینندگان عزیز، تو این دقیقه های برنامه ما درباره آخرین خبرها از انتخابات پارلمانی در تاجیکستان و شما معلومات دادیم و منتظر نشست خبری کمیسیون مرکزی انتخابات و رایپرسی میمونیم که نتیجه های انتخابات رو باید بعد ظهر امروز 2 مارس اعلام کنند. به حالا یک آگهی پیشنهاد شما میشه و سپس صحبتمون را با خبرهای بین المللی ادامه میدهیم. از جمله درباره اعتراضات در قزاقستان و نشست مطبوعاتی پرزیدنت افغانستان اشرف غنی درباره رهایی هزارها محبوس طالبان از زندانها برایتان تفصیلات خواهیم داد. روز 1 مارس پلیس قزاقستان راهها به مرکز را بسته، دهها اعتراضگر را بازداشت نمود. مخالفین حکومت قزاقستان طلب دارند که مرگ فعال معروف مخالفین تفتیش شود. تشکیل کنندگان اعتراضها همچنان تقاضا داشتند که سابق پرزیدنت این کشور نورسلطان نظربایف از سیاست دور گردد. نظربایف سال گذشته از مقام پرزیدنت برکنار شد، ولی کرسی مهم رئیس شورای امنیت قزاقستان را در اختیار دارد. پلیس راهها به میدان مرکزی پایتخت شهر نورسلطان و دیگر مرکزهای مهم این کشور را بسته بود. در بعضی شهرها اینترنت موبیلی از کار ماند. فعال مخالفین دولت آقادیل 43 ساله 24 فوریه از طرف پلیس بازداشت شده بود. بعد چند ساعت او وفات کرد و پلیس اصرار می‌ورزد که آقادیل از بیماری قلب درگذشت. اعتراضگران منصبداران حکومت فعلی از جمله نظربایف و سیستم دولتی نزدیک به 30 سال گذشته را مسئول مرگ آقادیل می‌نامند. خبرنگاران رادیو آزادی از قزاقستان گزارش می‌دهند که شاهد بازداشت کمش 14 نفر در نورسلطان، دست کم 36 نفر در الماتو، 15 کس در شیمکند و 10 نفر دیگر در شهر اختیپه شدند. پرزیدنت قزاقستان قاسم جومرت توقایف روز 29 فوریه گفته بود که قضیه را موشکافانه تحقیق کرده و تصدیق می‌کند که آقادیل از بیماری قلب وفات کرده است. آقادیل در ماه آگوست برای شرکت در اعتراض‌های بدون اجازه دستگیر شده بود، ولی در ماه نوامبر یک روز پیش از رهایی‌اش از بازداشتگاه فرار کرده. ابراز داشت که حبسش غیر قانونی بود و از این رو او فرار کرد. آقادیل را 27 فوریه به خاک سپردند. رئیس جمهوری افغانستان اشرف غنی مهمترین بخش سازش ایالات متحده آمریکا و طالبان را که هدف از آن ختم جنگ 18 ساله در سرتاسر افغانستان است زیر سوال گذاشته است. روز 1 مارس در یک نشست مطبوعاتی در شهر کابل غنی گفت حکومت عهدهدار نشده است که 5000 محبوس طالبان را آزاد کند. رهایی طالبان محبوس یکی از بخش‌های اساسی سازش ایالات متحده آمریکا با طالبان است که 29 فوریه در قطر به امضا رسید. حکومت رو به غرب افغانستان در مذاکرات ایالات متحده و طالبان شرکت نکرده است. غنی میگوید رهایی محبوسان از زندانهای افغانستان در وکالت ایالات متحده آمریکا قرار ندارد و گفته رهبری افغان این مسئله امکان دارد در مذاکرات بین افغانی بحث و بررسی شود. اکنون از ایران میگویم منصبداران ایرانی تصدیق کردند که سرایت کرونا ویروس در این کشور جهش یافته، شماره قربانی ها از پیشتر هم افزایش یافته است. سرایت کرونا ویروس که بیماری کووید 19 نامگذاری شده است آخر سال گذشته در چین آغاز یافته، خطر سرایت سراسری را به وجود آورده است. سخنگوی وزارت بهداشت ایران روز یکشنبه خبر داد که در این کشور 378 حادثه نوی سرایت کرونا ویروس به قید گرفته شده، شماره گرفتاران
بیماران به 978 نفر برابر شد. او درباره افزایش قربانی‌ها نیز معلومات داد. آمار درگذشتگان ناشی از ابتلا به بیماری کووید 19 در کشور 54 مورد گزارش خواهد شد. بسیاری از کارشناسان تاکید میکنند که مقامداران ایرانی خطر کرونا را به قدر لازمه بها ندادند و در نتیجه سرایت آن افزایش یافت. آنها مثال میارند که حتی معاون وزیر بهداشت و یک عده منصبداران دیگر جمهوری اسلامی خودشان مبتلای این ویروس نو شدند. خب به برنامه رای دوم میدیم. رایدهی در انتخابات پارلمانی تاجیکستان به پایان رسیده، ظاهراً به اساس سوالهای ساکنان درباره این معرکه سیاسی هنوز انجام نیافته است. همکار ما در سامانه رادیو آزادی کیومرث سیاتو روی خط است و از او میپرسیم که حالا مردم بیشتر درباره چی مینویسند. خب کیومرث، با وجود آنکه رایدهی به قول خودت بس شد و پس از چند ساعت دیگر البته نتیجه های رسمی و اول انتخابات و همچنین پیروز و مغلوب این معرکه اعلان می شود، بحث ساکنان همان درباره چگونگی برگزاری انتخابات ادامه دارد. گروهی از شهرنویسان بیشتر معلومات کمیسیون مرکزی انتخابات تاجیکستان را درباره آنکه در 9 ساعت اول رایدهی بیش از 75% مردم یا که بیش از 3,700,000 نفر آواز دادند به بحث کشیدند. برای مثال کاربر با نام در اینجا دارم امید عنایتوف در فیسبوک نوشته است که این 3,700,000 نفر اینها کیها باشند. یک خواننده دیگر به نام عبدالواحد صادقوف این هم در صفحه رادیو آزادی در فیسبوک نوشته است که اگر این رقم در انتخابات های گذشته صدا میدادند گفته است قابل درک بود، اما در انتخابات روز یکشنبه به نظر او شاید 40% اشتراک کردند. البته این نقطه نظر کاربران هست، ولی مقامات و گروه های طرفداری آنها به درستی رقم های اعلان کرده کمیسیون پافشاری دارند. تشکر کیومرث. در رابطه به همین نکته‌ای که شما عرض کردید، بیشتر این کاربران بر روی چی تاکید میکنند؟ بله میرزا نبی، این کاربران البته گوناگون هستند، کسب و کار گوناگون هستند و بیشتری آنها از روی شهرهای فرستادهشان ما میفهمیم که یا شاید در مهاجرتند و یا نزدیکانشان در مهاجرت هستند و چندی از شهرها را در این باره من با خود آوردم در اینجا و برایتان میگویم. کاربر با نام امین جان در صفحه رادیو آزادی در اینستاگرام و در پس منظر انتخاب وکیلان نو نوشته است که باید اینها کوشش کنند به مهاجرت رفتن تاجیکان را کمتر کنند، چون به گفته او اساساً جوانهای برخوردار از پشتیبانی مقامداران در تاجیکستان صاحب جای کار می شوند و به قول او جوانهای صاحب دیپلم در مسکو بارکشانی می کنند. یک نفر دیگر با نام سامان اکبروف در اینجا میگوید که پارلمان نو اگر کوشش میکرد که نرخ پتنت یا اجازه کار در روسیه را ارزان کند به فایده مردم خواهد شد. او گفته است که حالا بیش از 5,000 روبل برای پتنت پرداخت میکند و این برایش خیلی مشکل است. همینطور کاربران و مهاجران بیشتر مسئله سبک شدن کار خود را، سبک شدن زندگی خود را درخواست دارند، اما برخی از آنها گفتند که بعد انتخابات مهاجران و مردم به گوشه فراموشی فرستاده می شوند. برخی دیگر برعکس گفتند که مهاجران در حیات سیاسی اشتراک فعال ندارند و این گناه خودشان هست که به قول آنها به چنین روز رسیدند. میرزا نبی. کیومرث، همونطور که معلوم است ما پیشتر یک آزمون لحظه های انتخاباتی را هم اعلان کرده بودیم. آیا نوارها از کاربران هم دسترس شد درباره انتخابات؟ این رو میخواستم که تشکر میرزا نبی، تشکر که این آزمون رو یادآوری کردید. بله، روزی گذشته ما از کاربران ویدیوهای زیاد گرفتیم درباره لحظه های گوناگون انتخابات، از جمله هنگام رایدهی، هنگام بعضی قانون شکنی ها در قطعه های رایدهی و در مجموع ما تنها دیروز 10 ویدیوهای کاربران رو نشر کردیم. بعضی از این ویدیوها از کمبودها در جریان آوازدهی نقل میکنند. در ویدیوهای فرستاده کاربران ما لحظه های بجای اعضای خانواده رای دادن یک نفر هم وجود دارد. یک ویدیوی جالب از خبرنگار جوان تاجیک عبدالله غربتی دریافت کردیم که در این نوار یک نفر معلول هست که میگوید با دریافت خبرنامه یا که دعوتنامه به یک نقطه آوازدهی در ناحیه شاه منصور رفت، ولی به سبب نبودن امکانی برآمدن از زینه ها با عرابه معیوبی به قفا برگشت و اینکه شرایط برای آوازدهی پورا تامین نیست و مثل او معلولان از امکان رایدهی محروم هستند نگرانی میکند. ویدیوهای دیگری جالب هم هست که با نقل نمیشد حال و هوای آنها را به بیننده ها داد. بهتر است که خود بیننده ها به گوشه آزمون در سامانه رادیو آزادی وارد شوند و نوارها را پی هم ببینند. میرزا نبی. تشکر کیومرث برای تفصیلات خیلی مفصل.
تشکر. ما ویژه گفتاری رادیو آزادی رو ادامه میدیم. نشریه حقیقت خوالینگ از نبود شرایط و فرسوده شدن بینای اداره شکایت میکنند. این نشریه که یگانه هفته‌نامه نویوی است، 10 سالها باز در شرایط بدی کاری قرار دارند، در حالی که در زمان معاصر روزنامه‌ها با ابونچیون الکترونی فعالیت خود را پیش میبرند، نشریه‌های محلی از کم بودن ابونچیون شکایت دارند. بینوی یگانه روزنامه در ناحیه خوالینگ سالها باز چنین حالت دارد. مسئولان روزنامه میگویند کار در چنین شرایط برای کارمندان خصوصا در زمستان سنگین است. اما بینوی فرسوده یگانه مشکل اداره حقیقت خوالینگ نیست. وضع امروزی روزنامه چیزی که با خود شما معلوم کردید در یک حالت بسیار خراب قرار دارد. راستی حالت‌هایی که اسباب انجامی که برای ژورنالیست که لازم است نداریم. فقط در ماه اکتبر، سپتامبر اکتبر سال گذشته از طرف مقامات اجرایی کننده دولتی ناحیه یک عدد کامپیوتر با تمام تجهیزاتش ما کمک کردند. مسئولان هفته‌نامه حقیقت خوالینگ میگویند برای دستگیری نشریه بارها به حکومت ناحیه مراجعت کردند. اخیراً وعده شده است که اداره هفته‌نامه را تعمیر میکنند. هفته‌نامه حقیقت خوالینگ نشریه حکومت ناحیه خوالینگ است و از سال 1935 نشر می شود. مسئولان حکومت ناحیه هم اعتراف می کنند که 10 سالها باز این اداره در چنین حالت قرار دارد. تصمیم گرفتیم که این بنا رو از تعمیر کپیتالی برداریم. این 1 سال 2 سال نیست، این 10 سالها شده است و روزنامه بیناش بسیار در حالتی تباه قرار دارد و نقشه عبونه روزنامه 1000 نسخه رو تشکیل میکند که تا امروز با روزنامه ناحیوی زیاده از 700 عدد عبونه شده هستند. اکثر نشریه‌های ناحیوی مثل حقیقت خوالینگ از شرایط بحران مالی و اطلاعاتی نگرانی میکنند. چند پیش خبرنگاران تخت قباد نشریه حکومت ناحیه قبادیان صحیفه اول روزنامه را با نشان اعتراض خالی چاپ کردند. برخی منتقدان میگویند نشریه‌های ناحیوی دایم با نشر فرمان و تبلیغ حکومت محلی مشغولند و مواد جالب کم نشر میکنند. سبب کمی ابونچیان را هم به همین ربط میدهند. خبرنگاران میگویند اگر به هفته‌نامه‌های محلی توجه نشود، شاید در 5 سال اخیر با چنین شرایط بیشتری آنها از بین روند. تشکر از همکاران ما و بینندگان عزیز. باید بگویم که روز 1 مارس چندی از نشریه‌های خارجی با توجه به خبر برگزاری انتخابات پارلمانی تاجیکستان، حال و هوای سیاسی، دورنماهای احتمالی پرزیدنت امامعلی رحمان در قدرت، رویه مردم این کشور و انتظارات از نتیجه های انتخابات را نشر کردند. از جمله وبسایت غربی میگوید که انتظار می‌رود اکثر افراد وفادار به پرزیدنت در انتخابات پیروز می‌شوند. وبسایت ABC نیوز مطلب ایجنسی اسوسییتد پرس را نشر کرده گفته است که با وجود تبلیغات و معرکه کمرنگ انتخاباتی، کمیسیون مرکزی انتخاباتی تاجیکستان نصف روزی درباره شرکت 47% رای دهندگان خبر داده است. خب بینندگان عزیز، در اینجا نشر اول ویژه گفتاری انتخاباتی را به پایان میرسانیم. من شعله گلخواجه با میرزا نبی خالقزاد و جمع همکارانمان در این ساعت در پخش مستقیم در خدمت شما بودیم. ما ساعت 1 با وقتی پرگه باز به همین استودیو برمیگردیم تا اینکه نتیجه های انتخابات پارلمانی در تاجیکستان و دیگر اخبار مهم جهان را به سمع شما برسانیم. خداحافظ. تشکر میگیم از یکایک شما عزیزان برای همراهی و امیدواریم که چون همیشه در پخش‌های مستقیم ما را همراهی خواهید کرد، زیرا همه تلاش‌های ما برای اون است که شما در جریان باشید. ما شما را منتظر میشیم. روزتان بخیر. Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.